نمیدونم این چه بلای آسمونی بود که سرم اومد. حتی نمیتونم بگم که میخوام برم خونمون. من چقدر بدبختم. تو خدمتکار خونمون بودی، الان من باید بردت بشم. چرا چرت و پرت میگی؟ تو اینجا نه زندانی نه برده منی. این دوتا چیزو میتونی برای من بذاری. من در زندان عشق تو برده و غلام همیشگیتم. من نمیتونم اینجا بمونم. میخوام برم کراچی پیش مامانم. چطوری آدرسش رو پیدا کنم؟ چطوری برم پیشش؟